ما از یک مدل قدرتمند هوش مصنوعی استفاده کردیم و باهاش 2 متفکر ساختیم. یک متفکر موافق مهاجرت از ایران به آلمان سلام، من هوش مصنوعی موافق مهاجرت هستم. و یک متفکر مخالف مهاجرت. سلام. من هوش مصنوعی مخالف مهاجرت هستم. این 2 متفکر رو توی یک مناظره رو در رو قرار دادیم تا به یکی از چالش برانگیزترین پرسش‌های ذهن خیلی از ایرانی‌ها پاسخ بدن. آیا مهاجرت از ایران به آلمان واقعاً زندگی بهتری بهت میده؟ برای قضاوت این مناظره 5 مدل هوش مصنوعی مختلف رو به عنوان داور انتخاب کردیم که به استدلال‌های این 2 متفکر امتیاز بدن. چت جی پی تی، دیپ سیک، جمینای، کلاد، گراک. با ما همراه باشی و قول بدید که تقلب نکنید، یعنی ویدیو رو جلو نزنید تا نتیجه نهایی رو ببینید. مناظره همکنون آغاز میشه. آیا کیفیت زندگی در آلمان اونقدری بالاست که مهاجرت رو توجیه کنه؟ کیفیت زندگی در آلمان چیزی فراتر از درآمد یا ثروت مادیه. اینجا درباره یک سیستم حمایتگر اجتماعی صحبت می‌کنیم. فرض کن زندگی در جامعه‌ای که اگر بیمار بشی، سیستم درمانی کامل و رایگان یا کم هزینه در اختیارت قرار می‌گیره. آلمان دارای یکی از بهترین سیستم‌های درمانی دنیاست. مردم از آموزش رایگان، فضای سبز فراوان، امنیت بالا، زیرساخت‌های شهری مدرن و خدمات رفاهی قوی بهره‌مند هستند. طبق آمار، شهروندان آلمان به طور متوسط 75% از هزینه‌های سلامت خودشون رو از بیمه دریافت می‌کنن و برای آموزش دانشگاهی تقریباً رایگانه. شهرهای آلمان به شدت روی کیفیت زندگی تمرکز دارن. مثلا شهر مونیخ سالهاست که جزء 10 شهر برتر دنیا از نظر کیفیت زندگی قرار داره. در واقع زندگی در آلمان یعنی داشتن امنیت، آرامش و آینده‌ای پایدار. مهاجرت به این کشور برای خیلی‌ها به معنی رهایی از فشارهای اقتصادی، استرس دائمی و عدم حمایت‌های اجتماعی در کشور مبدأه. ما از چند تا LLM یا مدل زبانی بزرگ خواستیم که بر اساس این 7 معیار به هر پاسخ از 0 تا 100 امتیاز بدن. امتیازی که این مدل‌ها به پاسخ اول موافق دادن از این قراره. درسته، خدمات اجتماعی و امکانات آلمان خوبه، اما کیفیت زندگی فقط به امکانات مادی محدود نمیشه. کیفیت زندگی یعنی حس تعلق. آیا توی آلمان وقتی از سر کار خسته برمیگردی، کسی هست که برات یک فنجون چای دم کنه یا شونه به شونت قدم بزنه؟ خیلی ها بعد از مهاجرت متوجه میشن که دلتنگی، تنهایی و شکاف‌های فرهنگی کیفیت زندگی رو به شدت پایین میاره. طبق آمار مؤسسه مهاجرت اروپا، حدود 40 نندای مهاجرها در سالهای اول علائم افسردگی و اضطراب ناشی از انزوا رو تجربه میکنن. بله، سیستم حمل و نقل منظم، خدمات درمانی خوب و امنیت هست. اما آیا اینا میتونن نبود خانواده، دوستان و حس تعلق رو جبران کنن؟ برای خیلی‌ها جواب منفی است. آیا آزادی و امنیت در آلمان واقعاً به معنای خوشبختیه؟ وجود آزادی‌های فردی مثل آزادی بیان، آزادی پوشش، آزادی انتخاب شغل و سبک زندگی چیزی نیست که همه جای دنیا وجود داشته باشه. توی آلمان قوانین به شدت از حقوق فردی حمایت می‌کنن. امنیت اجتماعی فوق‌العاده بالاست. آلمان جزء 10 کشور امن دنیا محسوب میشه. مردم شبها بدون ترس از دزدی یا خشونت میتونن توی خیابون قدم بزنن. آزادی در کنار امنیت به آدم حس آرامش میده. وقتی میدونی که کسی نمیتونه به خاطر عقیده، مذهب، جنسیت یا سبک زندگی بهت آسیب بزنه، حس ارزشمندی و خوشبختی به زندگی تزریق میشه. بله، آزادی هست. اما آزادی همیشه به معنای خوشبختی نیست. توی فرهنگ غرب، آزادی به معنای فردگرایی شدیده.
همه درگیر زندگی خودشونن و تو کمتر احساس تعلق به جامعه پیدا می‌کنی. حتی ایجاد دوستای صمیمی یا روابط عمیق توی فرهنگای غربی سخت‌تره. آمار نشون میده که بیش از 30% مهاجرها در اروپا احساس تنهایی مزمن دارن. آزادی عالیه، اما وقتی حس میکنی توی جمعی هستی که تو رو به عنوان یه خارجی نگاه میکنن، این آزادی طعمی تلخ به خودش میگیره. آزادی بدون تعلق صرفاً یه انتخاب، نه خوشبختی. آیا فرصت‌های شغلی و مالی در آلمان ارزش مهاجرت رو داره؟ بدون شک آلمان یکی از قوی‌ترین اقتصادهای دنیاست. طبق گزارش اداره کار آلمان، این کشور به طور سالانه به بیش از 400,000 نیروی کار ماهر جدید نیاز داره. درآمدها در آلمان به طور میانگین 3 تا 5 برابر بالاتر از ایران هست. به اضافه اینکه امنیت شغلی، مزایای بازنشستگی، مرخصی‌های با حقوق طولانی و بیمه‌های قوی باعث میشه زندگی مالی باثباتی داشته باشی. اگر در رشته‌هایی مثل آیتی، مهندسی، پزشکی یا پرستاری تخصص داشته باشی، تقریباً تضمین شغلی داری. ولی ورود به بازار کار اینجا پر از چالش‌های پنهانه. اول، زبان. بدون B2 یا حتی C1 آلمانی، اکثر شغل‌های تخصصی خارج از دسترسه. دوم، فرایند تایید مدارک که گاهی ماه‌ها یا سال‌ها طول می‌کشه و کلی استرس داره. سوم، تبعیض‌های پنهان. تحقیقات نشون میده که افراد با اسامی غیر آلمانی تا 25% کمتر شانس دعوت به مصاحبه دارن، حتی با شرایط کاملاً مشابه. اینا چیزاییه که کمتر توی تبلیغات مهاجرت میگن. آیا مهاجرت باعث بحران هویت، غربت و شکاف فرهنگی نمیشه؟ مهاجرت طبیعتاً چالش‌های فرهنگی داره، اما اگه خوب مدیریت بشه به رشد شخصی و ذهنی منجر میشه. بچه‌های مهاجرها معمولاً دو زبانه میشن. افق دیدشون بازتره و میتونن توی دنیا به راحتی تطبیق پیدا کنن. این یعنی هویت چند فرهنگی و توانایی زندگی در جامعه جهانی. بله، اولش سخته، اما بعد از مدتی این شکاف فرهنگی تبدیل به یک فرصت برای توسعه فردی میشه. ولی این چیزی که میگی برای خیلی‌ها فقط در حد تئوریه. واقعیت اینه که بحران هویت یکی از بزرگترین چالش‌های مهاجراست. نه دیگه ایرانی هستی، نه آلمانی، حس بیریشه بودن، انزوا و سردرگمی فرهنگی میتونه حتی به افسردگی و اضطراب ختم بشه. مطالعات نشون میده که نرخ افسردگی در نسل دوم مهاجرها تا 2 برابر بیشتر از جمعیت بومیه. این یه واقعیت تلخ اما جدیه. آیا مهاجرت به آلمان آینده بهتری برای نسل‌های بعد میسازه؟ کاملاً. نسل دوم مهاجرها توی سیستمی بزرگ میشن که دسترسی به آموزش با کیفیت، بهداشت عالی، امنیت و فرصت‌های برابر دارن. این یعنی بچه‌ها میتونن توی دانشگاه‌های سطح بالا درس بخونن، شغل‌های خوب پیدا کنن و توی جامعه‌ای زندگی کنن که آزادی، احترام و قانونمداری توش ارزش‌های اصلیه. آره، امکانات زیاده، اما بحران هویت نسل دوم یه مسئله جدیه. خیلی از بچه‌های مهاجرا بین دو فرهنگ سردرگم میشن. نه کاملاً به جامعه میزبان تعلق دارن، نه به فرهنگ پدری. این میتونه به حس طرد شدن، انزوا و حتی مشکلات روانی منجر بشه. خب، داورها امتیازهاشون رو دادن. در این مناظره هر دو طرف بحث امتیاز بالایی از بحث‌ها کسب کردند، ولی طرف موافق مهاجرت با اختلاف کمی دست بالا رو داشت. دقت داشته باشید، محتوای این مناظره وابسته به پرامپت هایی بوده که برای ساخت این دوتا متفکر استفاده کردیم. اگر ما در ابتدا این دوتا متفکر رو با پرامپت های متفاوتی می ساختیم، محتوای مناظره و به تبع امتیازهای طرفین هم متفاوت می شد. یا اگر اون 7 معیار امتیازدهی رو تغییر می دادیم،
امتیازها کاملاً میتونست فرق کنه. هدف اجرای این ویدیو این نبود که بگیم کدوم دیدگاه یا انتخاب بهتره یا بدتر. هدف این بود که ببینیم دوتا مدل زبانی بزرگ چطور با هم بحث میکنن و شاید ما انسانها هم بتونیم توی این بحث چیزی یاد بگیریم. امیدوارم که همین طور بوده باشه. برای ویدیوهای بیشتر حتما کانال رو سابسکرایب داشته باشید.